17 سال تمام بود که هیچ کسی سراغم نیومده بود. تا اینکه یه روز یه بسته بینامو نشون به دستم رسید. نه اسم فرستنده‌ای داشت، نه حتی آدرسی. داخلش فقط یه آلبوم قدیمی بود. پر از عکسای پدرم و یه زن جوون که هیچ وقت ندیده بودمش. سلام به روی ماه شما مهربونای خودم که تو مهربونی و خوبی لنگه ندارید. امیدوارم هر کجای دنیا هستید زندگی بر وفق مرادتون بچرخه. سحر هستم، راوی سرگذشت‌های شما در کانال جادوی داستان با سحر. امشب اومدم تا یه قسمت دیگه از سرگذشت جذاب و پر رمز و راز هما رو تقدیم حضورتون کنم. قبل از اون ممنون میشم که با سابسکرایب کردن کانال خودتون به اون ارزش ببخشید. اما مدتی گذشت و هیچ خبری از جمیل نبود. انگار یه قطره آب شده بود و تو زمین فرو رفته بود. پاییز به نیمه رسیده بود و گچ پام باز شده بود و کم کم دیگه میتونستم راحت راه برم. تو این مدت رابطه عاطفی عمیقی بین من و مادرم ایجاد شده بود. هر دو بعد از سالها دوری دلمون میخواست از تک تک روزایی که از هم دور بودیم حرف بزنیم. هانیه بیشتر دوست داشت از گذشته من بشنوه. باورش نمیشد تو تموم این سالها خانواده پدریم بدترین رفتار رو با من کرده باشن. هر بار از خانم جون براش میگفتم اش روی گونش میشست و حسرت میخورد که نتونسته بزرگ شدن دخترش رو ببینه. نتونسته حضور داشته باشه و حامی دختر کوچولوی بیپناهش باشه. تو اون مدت هیچ خبری از خانواده پدریم نداشتم. نه اونا از من شماره تماسی داشتن، نه من اشتیاقی برای برقراری ارتباط. رقیه هم با شکایت من افتاده بود زندون و ابوسرم به خاطر چک برگشتی نتونسته بود آزاد بشه. جمیلم گم و گور شده بود و هانیه و وکیلش در تلاش بودن طلاق غیابی منو بگیرن. تو اون مدت بارها و بارها زینب و فاطمه برای رضایت گرفتن اومده بودن. اما هانیه اجازه نداده بود منو ببینن. میگفت وقتشه این خانواده بابت تمام عذابایی که تو اون سالها به من و خانوادم دادن و همینطور بلایی که سر تو آوردن کمی تنبیه بشن. تو اون چند وقت هانیه هم مدام به من میگفت باید برم کلاس کنکور. میگفت بهترین معلما رو واسط میگیرم تا بیان تو خونه بهت درس بدن. میگفت دلم میخواد کاری برات انجام بدم و باعث پیشرفتت بشم و یه جورایی ذره‌ای از نبودن هم رو واسط جبران کنم. هرچند من زیاد میلی به درس خوندن نداشتم، اما بعدم هم نمیومد برم دانشگاه و وارد جامعه بشم. هانیه با کمک ایمان واسه معلم سرخونه گرفته بود. یادمه نیمه های آبان ماه بود و برای قدم زدن به پارک سر کوچه رفته بودم که یهو از دور چشمم به کسی افتاد. کسی که با دیدنش یهو لرز به جونم افتاد. جمیل بود. لاغر شده بود و موهاش بلند و ژولیده بود. بی حرف روی نیمکت کنارم نشست. راستش وقتی خوب فکر می‌کردم حالا که پدر و مادرش بازداشت بودن دیگه هیچ دلیلی واسه ترسیدن از جمیل وجود نداشت. جمیل سیگاری روشن کرد و خیره شد به هم و بی مقدمه گفت بیا بریم توافقی طلاقت بدم. با این سر و ریختت به ماه نکشیده شوهر پولدار گیرت میاد. با این حرفش و احساس غرور به هم دست داد. پا روی پا انداختم و پوزخندی زدم. اصلا فکرشو نمی کردم یه روز جمیل بیاد کنارم بشینه و این حرفو به هم بزنه. فکر می کردم حالا باید بدوم. تو اون مدت با رسیدگی و حساسیت‌های هانیه آبی زیر پوستم افتاده بود و به خاطر ولخرجی مادرم کلاً سر و ریختم عوض شده بود. هانیه یه راننده استخدام کرده بود تا رانندگی کردن رو به هم یاد بده. هر از گاهی هم با ایمان می رفتیم خارج از شهر و ماشینو میداد دستم تا کم کم دستم راه بیفته. هانیه قول داده بود اگر گواهینامه بگیرم واسم ماشین بگیره و منم بعد از سالها سختی کشیدن داشتم لذت می بردم از لحظه به لحظه زندگی. از فکر و خیال در اومدم و گفتم اون وقت در قبال این لطف بزرگ چی میخوای ازم؟ اگه به هوای پول مادرم اومدی باید بگم قرونی از اون پول به شما نمیرسه. منم قصد ازدواج ندارم که واسه طلاق بخوام عجله داشته باشم. تو هم بهتره بری همون جایی که تا الان بودی تا بالاخره دادگاه حکم طلاق غیابی بده و منتی از جانب تو سر من نباشه. جمیل که انگار اصلا انتظار شنیدن همچین حرفی رو از من نداشت بعد از مکسی طولانی گفت رضایت بدید پدر و مادرم آزاد بشن. حکم جلب منم باطل بشه. چه که پدرم من پاس شده حساب کنید. بعدش قول شرف میدم از زندگیت حذف بشم. اصلا هیچ وقت منو نبینی. خندیدم و گفتم از چیزی حرف بزن که داشته باشی. از شرف نگو که خندم میگیره جمیل.
تو و خانواده‌ات اگر شرف داشتید منو بیگناه به این حال و روز نمینداختید. جمیل یهو نگاهش حالت تمسخرآمیزی گرفت و گفت کدوم حال و روز؟ به این ریخت و قیافه میگی حال و روز بد؟ یا به این ور اون ور رفتنات با اون مرتی که میگی حال و روز بد؟ بیا منطقی باشیم هما. تو منو به چیزی که میخوام برسون، منم بی دردسر طلاقت میدم. بعد از اونم راه ما دوتا از هم سوا میشه. اینم بدون که تو این ماجرا منم کم آسیب ندیدم. ماجراهای قدیمی رو بذار کنار. کینه و نفرت اونا ما رو اینجا کشونده. برو با مادرت حرف بزن. به این شکایت رو پس بگیری تا پریدم وسط حرفشو گفتم اول طلاقم بده بعد میرم رضایت میدم. یه جوری نگام کرد که مشخص بود هیچ بهم اعتماد نداره و گفت چرا باید بهت اعتماد کنم؟ از جا بلند شدم و گفتم چون من عین شما بی وجدان و کثیف نیستم. حرفم حرفه. بعدم من به هر حال ازت جدا میشم. این ماه نشو 3 ماه بعد. عجله‌ای هم ندارم. تصمیم با خودته. هر وقت تصمیم تو گرفتی آدرسمو که داری. اینو گفتم و با قدم‌های آهسته به سمت خونه رفتم. هیچ کسی نسبت بهش نداشتم. همون وابستگی و علاقه اندکی هم که داشتم وقتی فهمیدم با دوز و کلک وارد زندگیم شده تبدیل به نفرت شده بود. وارد خونه که شدم چشمم به ایمان افتاد. تو حیاط نشسته بود و داشت با گوشیش با کسی حرف میزد و پشتش به من بود. کمی بهش نزدیک شدم تا صداشو بشنوم. لیلا جانم، قربونت برم. به خدا درد سرای ما تو این خونه تمومی نداره. ولی بهت قول میدم. قول شرف میدم این آخری حل بشه با هانی حرف میزنم و بیایم خواستگاری. زانوهام سست شد. دستمو به دیوار گرفتم تا نیفتم. تمام اون مدت من دل بسته بودم به ایمان، به محبتاش، به حمایتاش، به پشتیبانیاش. هرگز فکر نمی کردم کسی تو زندگیش باشه. بغض کرده کمی خودم رو جمع جور کردم و سلام آرومی بهش کردم و سری وارد خونه شدم. بغض بدی گلومو گرفته بود. کمی تو اتاقم نشستم و شروع کردم مرتب کردن کمد لباسام تا کمی حالم بهتر بشه. بعد از اون از اتاق بیرون زدم. هانیه رو تو آشپزخونه پیدا کردم و ماجرای اومدن جمیل رو بهش گفتم. داشتم ماجرا رو واسش تعریف می‌کردم که صدای پرهیجان ایمان از پشت سر به گوشم رسید. این که خیلی خوبه. اینجوری پروسه طلاقم زودتر طی میشه. با دلخوری نگاش کردم و گفتم دیر و زودش مگه فرقی برات میکنه؟ خندید و خرمالویی از روی میز برداشت و گفت اون وقت زودتر باید شیرینی خلاص شدن تو بهم بدی. با طعنه گفتم شاید هم منتظری درد سرای من تموم بشه و بری دنبال لیلا. هانیه با تعجب گفت منظورت چیه هما؟ لیلا کیه؟ ایمان دلخور نگام کرد و گفت چیزی نیست. من میخواستم زودتر بهتون بگم اما خب شرایط پیش نیومد. یعنی اونقدر همه چیز پشت سرم اتفاق افتاد که موقعیتی پیش نیومد که بخوام بگم. هما هم احتمالاً امروز منو در حال حرف زدن با لیلا دیده. هانیه با شوق روی صندلی نشست. درست حرف بزن ببینم پسر. کسی رو زیر سر داری؟ میخوای زن بگیری؟ این لیلا خانم کیه که من نمیشناسمش؟ ایمان با خجالتی که اصلا ازش انتظار نداشتم سرشو انداخت پایین و لبخندی زد. دلم میخواست با صدای بلند بزنم زیر گریه. اما دستمو مشت کردم و تمام تلاشم رو کردم تا عکس‌العمل ناشایستی نشون ندم. ایمان در واقع برادر ناتنی من بود. اما من اصلا حس خواهرانه نسبت بهش نداشتم. راستش یکی هست. یعنی خیلی زودتر میخواستم بگم اما نشد. اسمش لیلاست. 20 سالشه. خواهر یکی از دوستامه. 1 سالی هست میشناسمش. اوایل در حد همون خواهر دوستم بود برام. اما رفته رفته حسم بهش تغییر کرد. دختر خیلی خوبیه. دانشجوه. چند وقتیه رابطه‌ای بینمون جدی شده. اما خب خودت خوب میدونی. یه دختر نمیتونه زیاد تو این روابط بمونه. واسه همین لیلا انتظار داره من زودتر پا پیش بذارم. اما من بهش گفتم تو دنیا فقط شما و آقا سلمانو دارم و نظر شما برام حرف اول و آخر رو میزنه. یه مدت هم به خاطر هما جان دست نگه داشته بودم. اما گویا لیلا خواستگار سمجی داره و خانواده‌اش هم بعدشون نمیاد باهاش ازدواج کنه. واسه همین مدتیه تو تنگنا قرار گرفتیم و لیلا مدام اصرار میکنه ماجرا رو با شما در میون بذارم. هانیه با شوق گفت خیلی عالیه. دیگه وقت ازدواجت رسیده عزیزم. ما هم خیلی وقت جشن و شادی به خودمون ندیدیم. با دکتر سلمانم حرف زدم. کمی حالش بهتره. احتمالاً تو همین هفته بتونی مرخصش کنی. مرخص که شد اولین کاری که میکنی میریم واسه تو خواستگاری. بغض گلومو گرفته بود. لیوان آبی پر کردم و خودمو مشغول خوردنش کردم تا کسی متوجه حال روز مسخرم نشه.
اما انگار نمیتونستم هانیه رو گول بزنم. اون مادرم بود. درسته ازش دور بودم، اما حس مادرانش که از کار نیفتاده بود. بعد از نهار تو اتاق نشسته بودم و کتابی دستم بود که تقی به در اتاقم خورد و هانیه وارد اتاق شد. هنوز نمیتونستم مامان صداش بزنم. با اینکه هیچ وقت کسی رو به عنوان مادر تو زندگیم نداشتم، اما برام راحت‌تر بود که هانیه صداش بزنم. کنارم نشست و با محبت گفت: خوبی عزیزم؟ جمیل که امروز اذیتت نکرد. سری تکون دادم. نه، فقط امیدوارم زودتر بیاد و این ماجرا رو فیصله بده. خسته شدم از بلا تکلیفی. هانیه مهربون نگام کرد و گفت: نگران نباش. این روزا هم میگذره و همه چیزو فراموش میکنی. درسا چطور پیش میره دخترم؟ شونه‌ای بالا انداختم. خوبه. ازم انتظار رشته خیلی خوب رو نداشته باشید. ولی سعی میکنم یه رشته معقول قبول بشم. هانیه کمی دست کرد و بالاخره حرف اصلیش رو که انگار نمیتونست به راحتی به زبون بیاره رو زد. یه سوال ازت دارم هما جان. سوالی نگاش کردم که مکسی کرد و گفت: تو ایمانو دوست داری؟ دست باچه شدم. اصلا فکر نمی کردم این سوال ازم بپرسه. سرمو پایین انداختم و سری گفتم: نه. دستشو روی دستم گذاشت و گفت: من مادرتم. به من دروغ نگو هما. من عشقو خیلی خوب میشناسم، چون خودم تو زندگیم عاشق شدم. خیلی وقت میتونستم حسی به ایمان داری و امروز مطمئن شدم. راستش منم دلم میخواست دخترمو به یکی این ایمان بسپرم، اما به شرطی که اونم تو رو بخواد. عشق یه طرفه به مقصد نمیرسه دخترم. فکر کنم از شنیدن ماجرای فوزیه و مجید باید به این نتیجه رسیده باشی که عشق وقتی قشنگه که دو طرفه باشه. سری به نشونه تایید تکون دادم و با صدای گرفته‌ای گفتم: من دختر مجیدم، اما این مجید نیستم که واسه رسیدن به خواسته خودم از روی آدمای دیگه رد بشم. من نمیخوام و نمیتونم این فوزیه عشق و گدایی کنم. من فقط حس علاقه‌ای به ایمان داشتم که با دیدن حمایت و محبتاش شکل گرفته بود و روز به روز قوی‌تر میشد. میدونی چیه؟ من تو زندگیم همیشه کمبود محبت داشتم. هیچ وقت عشق خالصانه پدر و مادر یا خواهر و برادر رو درک نکردم. برادرای ناتنیم به خاطر عذابهای مادرشون زیاد از من خوششون نمی اومد. سارا زن اول مجید چون میدونست من شبیه شمام نمیتونست حضورم رو توی خونش تحمل کنه. مادر بزرگم با اینکه میدونست من نوه واقعی خودشم یه اون با حرومی گفتناش منو عذاب داد. عمه ها و عمومم که تکلیفشون روشن بود. هر از گاهی از سر دلسوزی دست محبتی به سرم میکشیدن و بعد فراموش میکردن همایی وجود داره. شاید بعد از این همه سال بی محبتی دیدن و نادیده گرفته شدن با دیدن محبت خالصانه ایمان دلباختر شده باشم. اما خودمو خوب میشناسم. من عادت دارم به از دست دادن و نرسیدن. همونطور که تو بهترین روزای زندگیم پدرم رو از دست دادم و غم نبودنش رو با حضور پدر بزرگم تسکین دادم. اون رو هم از دست دادم. الانم بابت من نگرانی نداشته باشید. هانیه بلند شد و با گریه ازم خواست وایسم و منو محکم بغل گرفت. کاش من میمردم و قصه تو رو نمیدیدم. کاش میتونستم دردای قلبت رو ارتیام بدم دخترم. کاش میتونستم به اون گذشته لعنتی برگردم و تمام عذابایی که کشیدی رو جبران کنم. اما نمیشد. نه دردای گذشته جبران میشد و نه قلب من به این راحتی آروم میگرفت. ولی میتونستم ایمانو فراموش کنم. به قول هانیه من باید از گذشته‌ای که برام تعریف کرده بود درس عبرت میگرفتم. تا فاصله میگرفتم از مردی که چشمش دختر دیگه ای رو گرفته بود. فردای اون روز وقتی داشتم تو حیاط بزرگ خونه سعی میکردم کمی کتاب ادبیاتم رو بخونم، صدای زنگ در به گوشم رسید. کتابمو کنار گذاشتم و به سمت در رفتم. هنوز در رو باز نکرده بودم که صدای ایمان رو از بالکن طبقه بالا شنیدم. باز نکن هما، بذار بیام پایین. به تعجب به سمتش برگشتم. ایمان بدون هیچ حرفی از بالکن بیرون زد و خیلی زود وارد حیاط شد. با دیدنم اخم کرد و گفت: برو تو. چرا؟ کی پشت دره؟ جمیل و خواهرش. فکر کنم فاطمه باشه. آهانی گفتم و کمی عقب رفتم، اما وارد ساختمون نشدم. ایمان در رو تا نیمه باز کرد و با جدیت گفت: بفرما، فرمایش. صدای جمیل می اومد که حق به جانب می گفت: برو بگو هما بیاد. ایمان گفت: چشم قربان، امر دیگه، آبی، چایی، شربتی، اگه خواستی تعارف نکن. بفرما واسط بیارم. جمیل که معلوم بود حسابی کلافست گفت: ببین مرتیکه، من حوصله ندارم باهات دهن به دهن بذارم.
با هما یه قول و قرارایی گذاشتیم. اومدم امروز بریم برای کارای طلاق توافقی. ایمان کمی در رو بسته تر کرد و گفت هما وکیل داره. آدرس دفتر وکیل رو برات میفرستم. هر کاری لازم باشه رو به اون میگی. در نهایت برای امضای نهایی خودم هما رو میارم. تکیه دادم به دیوار پشت سرم و به سرنوشت نامعلومم که نمیدونستم چه خوابایی واسم دیده فکر کردم. تو تمام اون اتفاقات تلخ تنها دلخوشی که داشتم حضور مادرم بود. حضور زنی که میدونستم همه جوره ازم حمایت میکنه و نمیذاره آیندم به خطر بیفته. با صدای خنده جمیل به خودم اومدم که میگفت چیه؟ خیلی هما میکنی. کم از سلمان بهت رسیده بی کس و کار. لابد میخوای هما رو هم عقد کنی و وارث کل این ثروت بشی. هان؟ البته هما هم خوب چیزیه. هرچند من ازش بدم میومد. ولی انصافاً هیکل حرفش با دادی که زد نصفمون. سرکی کشیدم و متوجه شدم ایمان مشتی حوالش کرده. در حیاط کامل باز شده بود و صدای جیغ و گریه فاطمه می اومد. سراسیمه دویدم سمتشون. ایمان افتاده بود روی جمیل و مشتای محکمی حوالش می کرد. وحشت جلو رفتم و بازوشو گرفتم و فریاد زدم ولش کن ایمان. دیوونه شدی؟ میخوای بعد بره ازت شکایت کنه؟ آخه چرا واسه این عوضی که از تا کمتره میخوای خودتو به درد سر بندازی؟ ایمان با هشدار من عقب کشید. دستی به موهای به هم ریختش کشید و با تهدید رو به جمیل که از درد به خودش میپیچید گفت میری پیش وکیل. این آدم درخواست طلاق توافقی میدی. هر جا لازم بود اون خود شما رو خبر میکنه. بعد اینم سایت و این اطراف ببینم جونت پای خودته. همینجا چالت میکنم عوضی. جمیل نیمخیز شد تا به ایمان حمله کنه که فاطمه مانع شد و با گریه گفت بسته داداش بسته. نمیبینی چقدر بیرحمن؟ میخوای خدایی نکرده از بینت ببره؟ خندم گرفته بود از حرفش. کی داشت به کی میگفت بیرم؟ بازوی ایمان رو گرفتم و کشیدمش داخل. در حیاطو بستم و با حرص گفتم این چه وضعشه؟ چرا این وحشی افتادی به جونش؟ ایمان پوزخندی زد و یه نگاهی که تا حالا ازش ندیده بودم به هم انداخت و گفت چیه؟ دلت واسه شوهر جونت سوخته؟ نکنه بعدت نمیاد برگردی پیشش؟ بالاخره شوهرت بوده. عقد کردش بودی. البته حق داری از لحاظ احساسی بهش نزدیک شده باشی. با نفرت نگاش کردم و گفتم بفهم چی میگی. خودت میگی قلب هانی مشکل داره و استراب براش سمه. بعد جلوی در خونش دعوا را میندازی. بعدم بفهم چی میگی و با کی حرف میزنی. منو بگو. خیال میکردم بعد از این همه سال 2 نفر رو تو زندگیم دارم که میتونم همه جوره بهشون اعتماد کنم. نمیدونستم یکی از اون 2 نفر هنوز منو نشناخته. حرفامو زدم و بی توجه به صدا زدناش کتابمو که دم در ساختمون افتاده بود برداشتم و راهی اتاق شدم. دلم میخواست هرچه زودتر شر جمیل از سر خودم و زندگیم کم بشه. هانیه گفته بود چون فقط عقد شده بودیم و دست جمیل به من نخورده با حکم دادگاه حتی اسم جمیل رو هم میتونیم از شناسنامه‌ام پاک کنیم تا هر رد و اثری از اون مرد از زندگیم حذف بشه. البته نمیدونستم چقدر دقیق و درست به هم گفته. اما یادمه با وکالتی که به مصطفی داده بودم و رضایت خود جمیل مبنی بر طلاق کارای طلاقمون خیلی زود پیش رفت و درست روزی که قرار بود سلمان از بیمارستان مرخص بشه من همراه وکیل رفتم تا امضای نهایی رو پای برگه طلاق بزنم و این دندون لق رو دور بندازم. هانی و ایمان ها واسه ترخیص سلمان رفته بودم بیمارستان و من دل تو دلم نبود که کارم زودتر تموم بشه و برگردم خونه و سلمان معروف رو ببینم. این مرد برای من خیلی محترم بود. ندیده حس می کردم دوستش دارم. هرچند شاید هر کسی غیر از من بود دل خوشی از شوهر مادرش نداشت. اما من خیلی خوب می دونستم هانی و سلمان از اول متعلق به هم بودن و اونی که وارد زندگیشون شده بود پدر من بود که یه عمر بابت عشق بی سرانجام و یه طرفش 2 از عزیزترین آدمای زندگیش رو رنج داده بود. آخرین امضا رو پای برگه طلاق زدم و عقب رفتم. جمیل که کبودی صورتش بدجور تو ذوق میزد نیم نگاهی به هم انداخت و گفت واسه رضایت کی اقدام میکنید؟ وکیلم همونطور که کیفشو مرتب میکرد با خون سردی گفت موکلم یه مقدار درگیریای شخصی دارن. تموم بشه واسه رضایت اقدام میکنن. جمیل با اعتراض گفت حق ندارید ما رو سربدونید. من به این شرط راضی به طلاق شدم. به هما خودشم گفتم. وگرنه میرفتم واسه کبودی صورتم طول درمان میگرفتم و اون مردکی هیچی نداره و مینداختم زندون. وکیل اشاره‌ای به من کرد و با جدیت گفت اگه میتونی حتما این کارو بکن. فقط یادت نره برای اثباتش
نیاز به شاهد داری و البته شهادت خواهرت هم هیچ ارزش قانونی نداره. اینو گفت و اشاره کرد تا بریم بیرون. جلوتر از اون از محضر بیرون زدم. نمیفهمیدم چرا نمیخواستن رضایت بدن. هانیه حرفی در این مورد بهم نزده بود. جمیل بنای داد و بیداد گذاشت و مدام تهدید میکرد که اگر رضایت ندیم بیچارمون میکنه و نمیذاره حتی یه لحظه آب خوش از گلومون پایین بره. با ترس و لرز سوار ماشین شدم و سر قفلشو زدم. وکیلم بدون بحث سوار ماشین شد و بی توجه به داد و بیدادای جمیل و تهدیداش که مستقیم به سمت من بود ماشین رو روشن کرد. کمی که از محضر دور شدیم با نگرانی گفتم چرا نرفتیم رضایت بدیم؟ اینا آدمای خطرناکی هستن. ممکنه بلایی سر من بیاره. مصطفی همونطور که به جاده روبروش خیره بود گفت راستش من کاری نیستم. خانم خیلی تاکید داشتن فعلا مدتی دست به سرشون کنی. گویا تو این فکر بودن که مدتی شما رو بفرستن پیش خواهرشون. با تعجب گفتم خواهرشون؟ آهان، همون خواهرشون که موقع جنگ از ایران رفته بود؟ بله، میترسن ابوذر و زنش بعد از آزاد شدن دوباره دست به آزار شما بزنن. میدونن جمیل به تنهایی نمیتونه تهدیدی واسه شما باشه. اما رقیه اون زن خطرناکیه. اونقدر کینه داره که هر کاری ازش برمیاد. تو تموم این سالها اینو به ما ثابت کرده. با کنجکاوی گفتم خواهر هانیه خانم کجا زندگی میکنه؟ چطور آدمایی هستن؟ چند تا بچه دارن؟ اصلا رابطه‌شون با مادرم چطوره؟ مصطفی لبخندی زد و گفت اینا رو بهتر از خانم خودشون بپرسید. من زیاد در جریان زندگی شخصیشون نیستم. فقط میدونم در تلاش هستن ویزای کویت رو برای شما بگیرن تا هم مدتی برید اونجا و آب و هوایی عوض کنید، هم با ابوذر و رقیه اتمام حجت کنه تا دور شما رو خط بکشن. نگران نباشید. مادرتون شما رو جای بدی نمیفرسته. زیر لب ازش تشکر کردم. همین که فعلا شر جمیل از سرم کم شده بود واسم کافی بود. وکیل جلوی در خونه پیادم کرد و منتظرمون وارد خونه بشم. و بعد تکبوغی زد و خداحافظی کرد و رفت. ماشین ایمان تو حیاط بود. حدس می‌زدم سلما رو مرخص کرده باشن. با عجله به سمت ساختمون رفتم. وارد ساختمون که شدم اما از پشت چشمم به ویلچری افتاد که تو نگاه اول خالی به نظر می رسید. اما خوب که دقت کردم متوجه مرد لاغرندام و ضعیفی شدم که با سری بدون مو روی ویلچر نشسته بود. هانیه با چشمای قرمز شده اشک‌بار روبروش نشسته بود و داشت با دست خودش بهش آب میوه میداد. با دیدن من لبخندی زد. اومد جونم. اونقدر سراغشو میگرفتی بالاخره اومد. با صدای لرزون سلام کردم. صدای گرفته و ضعیف مردونه‌ای به گوشم رسید. منو برگردون هانیه جان. هانیه با بغض ویلچر رو به سمت من برگردون. حس عجیبی داشتم. با وجود اینکه هیچ نسبتی با این مرد نداشتم اما احساس میکردم دوستش دارم. درست اینه یه پدر واقعی. با دیدنش تو نگاه اول اما شوکه شدم. هیچ شباهتی به عکسایی که روی دیوار ازش دیده بودم نداشت. سر بدون مو با مژه ها و ابروهای ریخته و اندامی نحیف و به شدت لاغر. ماسک اکسیژنی روی صورتش بود که هر از گاهی برش می داشت و دوباره برای نفس کشیدن اونو روی صورتش می زاشت. استخون تر قوش بیرون زده بود و اونقدر لاغر و نحیف بود که مشخص بود کمتر از 40 کیلو وزن داره. تنها رد آشنایی که تو صورتش دیده بودم جای زخمی بود که بالای چشمش بود. مشخص بود زمانی اون زخم بین ابروهاش بوده. همون زخمی که هانیه تو بچگی روی صورتش نشونده بود. گلویی صاف کردم و لبخند تلخی زدم و سلام کردم. سلمان اشاره‌ای بهم کرد. جلو نمیای دخترم؟ وقتی گفت دخترم حس کردم این کلمه رو از اعماق قلبش گفت. اونقدر دخترم گفتنش به دلم نشست که انگار بعد از سالها پدر واقعیم رو دیدم. با بغض جلو رفتم. سلمان با کمک ویلچر هانیه ایستاد و دستای نحیفش رو دورم حلقه کرد و با هیجان گفت انگار هانیه روبروم وایستاده. هانیه 19 ساله پرشر و شور. خوش اومدی به خونت دخترم. خوش اومدی. به سختی جلوی گریه کردنم و گرفتم و گفتم شما هم به خونتون خوش اومدید. خیلی جاتون سبز بود. دلم میخواد زودتر از اینا ببینمتون. ولی گویا حالتون مساعد نبود. انشاءالله که زودتر خوب میشید و برمیگردید پیشمون. سلمان آهی کشید و گفت دعا کن بیشتر از این درد نکشم و باعث رنج اطرافیانم نشم. من عمر خودمو کردم دخترم. کنار هانیه سالهای خوبی رو گذروندم. نمیخوام آخر عمری باعث عذاب مادرت بشم. هانیه یهو با اعتراض گفت
سلمان جان، ازت خواهش کردم این حرفا رو نزنی. خودت میدونی که من جز تو این دنیا. حرفش با ورود منیره به سالن قطع شد. خبری از ایمان نبود. با کنجکاوی گفتم ایمان کجاست؟ هانیه اشاره‌ای به بالا کرد. بالاست. بیا بشین برامون تعریف کن ببینم چی شد. کار طلاقت انجام شد؟ بله، میشه گفت همه چی تموم شد. فقط وکیل میگفت نمیخواید رضایت بدید. هانیه سری تکون داد. نه، فعلا قصد ندارم رضایت بدم. راستش باید زودتر از اینا باهات حرف میزدم. اما دیدی که مدتی درگیر بودم تو بتونم سلمان جان رو مرخص کنم. راستش من میدونم اگر ابوذر و رقیه آزاد بشن بابت این مدتی که زندون بودن باز کینه به دل گرفتن و ما و مخصوصا تو رو راحت نمیذارن. واسه همین نمیخوام بیگدار به آب بزنم و دوباره تو رو به درد سر بندازم. میخوام اگر موافق باشی بفرستمت پیش خواهرم. گفتم شما که گفته بودید ارتباطی باهاشون ندارید. لبخندی زد و گفت آره عزیزم، سالهای زیادی از هم بیخبر بودیم. صدیقه خواهر بزرگ منه. وقتی تو اون اوضاع احوال جنگ رفت ما ازش بیخبر موندیم. بعدم اون اتفاقات افتاد و دیگه ازش خبری نداشتیم تا 10 سال قبل که برگشته بود ایران و پرسون آدرس منو پیدا کرده بود. درسته سالها از هم دور بودیم، اما صدیقه آخرین عضو خانواده منه و میدونم از دختر من عین چشماش مراقبت میکنه. وقتی ماجرای تو رو واسش گفتم و از ترسام گفتم خودش پیشنهاد داد مدتی بری اونجا. کویت زندگی میکنه. 3 تا دختر و یه پسر داره. دختراش ازدواج کردن و فقط پسرش پیششون مونده. البته پسرش ازشون سوا زندگی میکنه. دختر اولش که ازدواج کرده کویت زندگی میکنه و همونجا موندگار شده. البته شوهرش ایرانیه. دختر دومش رو به اقوام دور شوهرش داده و آبادان زندگی میکنه. هر از گاهی که بیاد احوال سری به منم میزنه. دختر سومیشم همراه همسرش رفتن قطر. پسرش هم که گفتم سوا از اونا زندگی میکنه. مربی یه باشگاه ورزشیه، فقط هر از گاهی آخر هفته به پدر و مادرش سر میزنه. یعنی از این بابت خیالت راحت باشه. خونشون بزرگه و هیچ مزاحمتی براشون نداری. هرچند دلم نمیخواست بعد از این همه سال دوری دوباره از مادرم دور بشم. اما بعدم نمیومد سفری به اون کشور داشته باشم و آب و هوایی عوض کنم. هانیه مقداری میوه تو بشقاب گذاشت و به دستم داد و گفت صدیقه یادآور مادر خدا بیامرزمه. شباهت زیادی بهش داره. از وقتی بهش گفتم تو زنده‌ای کلی خوشحال بود. بعدم که پیشنهاد داد و قبول کردم مدام تماس میگیره و میگه کی میفرستیش. الانم خودش واسه ویزات اقدام کرده. یه سری مدارک لازمه که میدم مصطفوی براش بفرسته. پاییز که تموم شد ویزای تو هم اومده و رفتی. هر وقت رفتی میرم رضایت میدم. تا تو گشتی بزنی و آب و هوایی عوض کنی. اینجا هم آب از آسیاب افتاده. شاید خونه رو هم عوض کردیم و رفتیم یه محله دیگه تا از شر این خانواده در امان بمونیم. مخالفتی با نظر مادرم نداشتم. کلاً ارتباط با آدمای جدید و دوست داشتم. مخصوصاً که میدونستم این زن تنها عضو باقی مونده ی خانواده مادریمه که باهاش ارتباط داره. یه دایی هم داشتم که هانیه میگفت سالهاست ازش بیخبره و نمیدونه اصلاً کجاست. بعد از ترخیص سلمان هانیه ماجرای ایمان رو هم واسش تعریف کرد. دوست داشت قبل از رفتن من یه مراسم نامزدی واسه ایمان ترتیب بدن. واسه همین خیلی زود با خانواده لیلا تماس گرفتن و قرار خواستگاری رو واسه نیمه آذر ماه گذاشتن. راستش اونقدر سرم گرم درس و کلاس و خرید سوغاتی واسه خانواده خالم بود که دیگه وقت فکر کردم به ایمان رو نداشتم. وقتی میدیدم چطور با ذوق از لیلا حرف میزنه براش خوشحال میشدم. ایمان مرد خوبی بود، با محبت و حامی. حقش بود زندگی خوبی داشته باشه. یه زن که دوستش داشت و یه زندگی عاشقانه حق مردی بود که از بچگی یتیمی کشیده بود و دردای زیادی رو پشت سر گذاشته بود. تو مراسم خواستگاری اولیه اما شرکت نکردم. خانواده لیلا خیلی زود جواب مثبت دادن. ایمان از خوشحالی اون روزا روی پاهاش بند نبود. به تازگی با کمک هانیه وارد کار ساخت و ساز شده بود و چون درسش رو هم خونده بود تو کارش موفق بود. به شدت هم خوش سر و زبون بود و خیلی زود با همه صمیمی میشد. مراسم بله برون قرار بود آخر آذر ماه برگزار بشه و ویزای من تو همون روزا به دستمون رسید. هانیه اصرار داشت بعد از مراسم بله برون برم. اما ایمان مخالف بود. میگفت میخوام به عنوان خواهرم تا مراسم عقدم بمونی و من هرچند سعی کرده بودم فراموشش کنم
اما توان اینو نداشتم که تو مراسم عقد شرکت کنم و نقش یه خواهر واقعی رو واسش بازی کنم. هانیه هم حقو به من میداد. شایدم اصرارش واسه رفتنم بیشتر برای این بود که برم و ایمانو فراموش کنم. هانیه واسه مراسم بله برون سنگ تموم گذاشته بود. تو تموم خریدا من همراهش بودم و به یاد خرید بله برون خودم و دست و دلبازیای عجیب و غریب جمیل میافتادم. ایمان هم از اون همه سنگ تموم گذاشتن زبونش بند اومده بود و نمیدونست چطور از هانیه و سلمان تشکر کنه. سلمان هم حالش بهتر شده بود. میگفت بعد از سالها شادی مهمون خونمون شده و هانیه داره از ته دل میخنده و صدای خنده‌اش جونی میشه تو دست و پای بیجون من. عجیب هانیه رو دوست داشت. گاهی اونقدر خیره نگاش میکرد که حس میکردم این دو نفر تازه به هم رسیدن و عاشق هم شدن. عین جوونای 17-18 ساله. طوری که هانیه بهش تشر میزد و اعتراض میکرد. از دیدن محبت بینشون خوشحال میشدم. دلم میخواست منم عشقی از این جنس رو تجربه کنم. بالاخره بعد از کلی خرید و تدارک دیدن مراسم بله برون رسید. لباس جدیدی که خریده بودم پیراهن بلند و آبی رنگی بود که به اندام باریکم می اومد. همراه هانیه رفتم آرایشگاه و با اصرار اون ابروهامو تمیز کردم و آرایش محوی روی صورتم نشوندم. مراسم بله برون تو خونه ویلایی و قدیمی پدر لیلا برگزار شد. خانواده خوش برخورد و خوبی بودن. لیلا دختر اول خونه بود. 2 خواهر داشت و 3 برادر. دختر کوتاه قد و بامزه‌ای بود. خال گوشه لبش چهره‌ش رو بامزه کرده بود. پوست گندمی داشت با چشمای درشت مشکی و بینی قوزدار و صورتی گرد و لب‌های باریک. دختر مهربونی بود. از نگاهش عشقش به ایمان رو می‌خوندم. انگار هیچ چیزی تو اون دنیا قدر ایمان واسش مهم نبود. طوری که جلوی خانواده‌اش ایستاده بود و اجازه نداده بود مهریه سنگینی براش در نظر بگیرن و تمام تلاشش رو می‌کرد تا دل من و هانیه رو به عنوان مادر و خواهر ناتنی ایمان به دست بیاره. راستش درسته به ایمان علاقه داشتم. علاقه‌ای که تلاش می‌کردم از بین ببرمش، اما نمیتونستم منکر این بشم که این دختر رو هم دوست دارم. دختر با محبتی بود و مطمئن بودم که ایمان با این دختر خوشبخت میشه. مراسم بله برون به خوبی و خوشی گذشت. پذیرایی خانواده لیلا واقعا بی‌نقص بود و همه چیز عالی بود. در نهایت هانیه انگشتری به دست لیلا انداخت و عموی بزرگ لیلا خطبه محرمیتی بینشون خوند تا موعد عقد که قرار بود تو عید باشه بتونن راحت رفت و آمد کنن. هنوز بابت حرفی که ایمان در مورد جمیل بهم زده بود از دستش دلگیر بودم، اما سعی می‌کردم به روی خودم نیارم و توی مراسمم نقشه خواهر واقعی رو بازی کنم. بعد از تموم شدن مراسم همگی برگشتیم خونه. ایمان سر از پا نمیشناخت و لبخند لحظه‌ای از لبش دور نمیشد. مدام زیر لب با آهنگی که پخش میشد همخوانی میکرد و با دستش روی فرمون ضرب گرفته بود. لبخندی زدم و خیره شدم به خیابون و با خودم گفتم شاید دیدن حال معشوقت بهترین حس دنیا باشه. شاید عشق واقعی همینه. حسی که حتی از رسیدن به معشوق هم شیرین‌تر و لذت بخش‌تر بود. بعد از اون شبم ما انگار همه چیز روی دور تند افتاد. به صورت فشرده معلم می اومد و درسامو با هم کار میکرد تا وقت رفتنم به کویت بتونم تست بزنم و خودم رو واسه کنکور آماده کنم. هانیه هم مدام در تدارک خرید بود. واسه صدیقه و کل خانواده‌اش سوغاتی خریده بود و خریدایی که اکثرا منم همراهیش میکردم. من نرفته اما عزا گرفته بودم که این همه وسیله رو چطور با خودم ببرم. هیجان عجیبی داشتم. هانیه مدام از خوبیای خواهرش میگفت و به من اطمینان میداد که تا قبل از کنکور قرار اونجا حسابی بهم خوش بگذره. میگفت با صدیقه صحبت کردم تو واسط معلم خونگی بگیره و تو درسا بهت کمک کنه. کتاب‌هام رو هم قرار بود با لنج برام بفرسته، چون اگر میخواستم کل وسیله هام رو با هواپیما ببرم با حساب سوغاتی و خوراکیایی که هانیه خریده بود احتمالاً قسمت بار هواپیما با وسیله های من پر میشد. بلیطم واسه اوایل دی ماه بود و قرار بود تا نیمه فروردین اونجا بمونم. هانیه واسه آخرین بار وسیله ها رو چک کرد و بعد از رد کردنم زیر قرآن با گریه منو به سمت ماشین ایمان راهنمایی کرد. خودش نمیتونست با هم بیاد چون باید پیش سلمان میمون. قرار بود ایمان و لیلا منو تو فرودگاه برسونن. ایمان تا آخرین لحظه همراه هم بود. بارمو تحویل داد و کمکم کرد کارت پروازمو بگیرم و بعدم منو به خانواده‌ای که یه دختر جوان داشتن سپرد و ازشون خواهش کرد هوامو داشته باشن. موبایل هم بهم داده بود تا هر وقت رسیدم از خالم بخوام خطی واسم بخره تا با خیال راحت بتونم باهاشون در ارتباط باشم.
هنوز 1 ساعت از پروازمون نگذشته بود که اعلام کردن داریم فرود میایم. قلبم تون تون میزد و عجیب هیجان زده بودم. از پله‌های هواپیما پایین اومدیم و همراه همون خانواده‌ای که ایمان منو به اونا سپرده بود به سمت سالن اصلی فرودگاه رفتیم. بعد از تحویل بارم که اگر کمک اون خانواده نبود واقعا از پسش بر نمی اومدم و چک کردن پاسپورت‌ها و مدارک بهمون اجازه خروج از سالن رو دادن. وارد سالن دوم شدم و چشم چرخوندم تا خالمو پیدا کنم. عکسش رو دیده بودم، اما هرچی چشم میچرخوندم کسی رو با اون شباهت نمیدیدم. چند دقیقه‌ای گذشته بود و کم کم ترس داشت به سراغم میومد. تو کشور غریب، جایی که حتی زبونشون رو بلد نبودم، تک و تنها گیر افتاده بودم و نمیدونستم باید چی کار کنم. ناامید از پیدا کردن خالم داشتم به سمت همون خانواده‌ای که در طول سفر همراه هم بودن میرفتم تا ازشون بخوام تلفنشون رو چند لحظه‌ای بهم قرض بدن که صدای مرد جوونی به گوشم رسید. هما خانوم. با تعجب عقب برگشتم. مردی قد بلند با موهایی که تا سرشونش رسیده بود، با چشم و ابروی مشکی و پوستی گندمی روبروم ایستاده بود. دست گل قشنگی به دست داشت و مشخص بود کلافه است. نگاش کردم و گفتم ببخشید شما؟ لبخند محوی زد و چرخ دستیم را از دستم گرفت و گفت من حسامم، پسر خالتون. ببخشید، انگار خیلی منتظر موندید. احوال پرسی گرمی باهاش کردم و گفتم من منتظر خاله صدیقه بودم. همونطور که به سمت در خروج راهنمایی میکرد گفت راستش قرار بود خودش بیاد، منتها گویا آسانسور خونه خراب شده بود. خونه هم طبقه 7 و مادرم با پادردی که داره نمیتونه از پله‌ها پایین بیاد. سرویسکار اومده بود، منتها گفته بود ممکنه دیر بشه و شما معطل بمونید. واسه همین زنگ زد به من و از من خواست بیام دنبالتون. ازش تشکر کردم و به سمت پارکینگ بزرگی رفتیم. صندوق عقب ماشین سفید رنگش رو باز کرد و نگاهی به چمدونام انداخت و با ناامیدی گفت بعید میدونم تو این ماشین جا بشن. در نهایت به سختی وسایل رو تو صندوق عقب و روی صندلی عقب جا داد. نزدیک غروب بود که سوار ماشینش شدم و از فرودگاه بیرون زدیم. تمیزی و نظم و رعایت قوانین تو اون کشور اولین چیزی بود که توجهم رو جلب کرد. ماشینای مدل بالا و تر و تمیز و خیابونایی که انگار از تمیزی برق میزد برام خیلی جالب بود. با هیجان داشتم بیرون رو نگاه میکردم که یه دفعه فکری به ذهنم رسید و دلهره بدی به جونم افتاد. هانیه گفته بود خواهرش به همراه همسرش توی خونه ویلایی بزرگ زندگی میکنن. اما حسام گفته بود خونهشون طبقه 7 یه ساختمونه. از طرفی من اصلاً عکسی از پسر خالم ندیده بودم. شاید اصلاً شخصی که کنارم نشسته بود و کلافه داشت سعی میکرد ترافیک رو پشت سر بذاره حسام پسر خاله من نبود. صدق سر ماجراهایی که از سر گذرونده بودم به شدت محتاط و بدبین شده بودم. اما چرا اینقدر بی احتیاطی کرده بودم واقعا نمیدونم. شاید از شدت دلهره و کلافگی بود و انتظاری که بیش از حد کش اومده بود. کمی خودم رو جمع و جور کردم و با اضطراب گفتم ببخشید، گفتید خونه پدرتون طبقه 7؟ نیم نگاهی به هم انداخت که ترسمو بیشتر کرد. اونقدر ترسیده بودم که دیگه صداشو نمیشنیدم. وحشت زده دستگیره در رو گرفتم و با ترس گفتم نگهدار میخوام پیاده شم. حسام با تعجب گفت چت شد؟ این کارا چیه؟ چرا دیوونه بازی در میاری؟ همش فکرای ناجور تو سرم میچرخید. اگر این شخص از طرف ابوذر و خانواده‌اش بود چی؟ چرا به این راحتی بهش اعتماد کرده بودم؟ تو کشور غریب به کی میتونستم پناه ببرم؟ انقدر ترسیده بودم که بی توجه به صدا زدناش در ماشین رو باز کردم و حتی کیفم رو هم رها کردم و از ماشین بیرون پریدم. شک نداشتم این مرد داره دروغ میگه. کلافه بودنش، دروغی که در مورد خونه پدریش گفته بود، نیومدن خاله‌ای که هانیه میگفت واسه دیدن لحظه شماری میکنه، همه دلیلی بر دروغ این مرد بود. واسه همین درست لحظه‌ای که تو ترافیک وایساده بود خودم رو از ماشین بیرون انداختم و بی هدف فقط میدویدم و سعی میکردم از دست اون مرد فرار کنم که یه دفعه دستی از پشت لباسمو کشید و قبل از اینکه کنترلم را از دست بدم و بخوام بیفتم دست دور کمرم حلقه کرد و محکم منو به سمت خودش کشوند. نفس میزدم و میدونستم دیگه کارم تمومه، چون حتی اگر مردم به دادم میرسیدن که تا اون لحظه نرسیده بودنم، من زبونشون رو بلد نبودم که بخوام بگم چه اتفاقی واسم افتاده. مرد که دیگه میدونستم حتی اسمش حسام هم نیست با خشم گفت دیوونه شدی؟ عقل تو سرت نیست؟
وسط خیابون شلوغ چرا این اجن زده ها فرار کردی؟ با آرنج ضربه‌ای به پهلوش زدم و گفتم ولم کن وگرنه جیغ میکشم. خندید و گفت خاله هانیه نگفته بود یه تختت کمه هما خانم؟ والا اگر میدونستم با لباس مخصوص زنجیریا میومدم. این کارا چیه؟ بازوشو دور تنم حلقه کرده بود و اجازه یک کوچکترین حرکتی به هم نمیداد. اشکم داشت در میومد. اگر این مرد بلایی سرم می آورد هیچ کسی نمیتونست نجاتم بده. با گریه گفتم تو رو خدا ولم کن. بذار برم. به خدا من گناهی ندارم. گریه‌مو که دید منو چرخون سمت خودش. اما بازومو رها نکرد تا دوباره فرار نکنم و با تعجب گفت این آدم حرف بزن ببینم چته. نالیدم از طرف کی اومدی؟ واسه چی دست از سر من بر نمیدارید؟ ابوذر چقدر بهت پول داده؟ یا نه شایدم جمیل اجیرت کرده. هان کلافه تر از قبل گفت ابوذر و جمیل خرکی ام بابا. تو واقعا انگار کم داری دختر. من حسامم، پسر خالت. اگر رحم نمی‌کنی بذار کارت شناساییم رو نشونت بدم. با گریه سری تکون دادم. دستمو ول کرد و با احتیاط تو جیبش کارتی در آورد و به سمتم گرفت. نگاهی به کارت انداختم. اسم و عکس و اسم پدر همگی درست بود. کمی خودم رو جمع و جور کردم و گفتم پس چرا به هم دروغ گفتی؟ مادرم میگفت خاله صدیقه توی خونه یه ویلایی زندگی میکنه. کلافه چنگی به موهاش زد و گفت خدا به ما رحم کنه. تو رسما رد دادی دختر. خوب دارن خونه‌شون رو بازسازی میکنن. 1 ماه اومدن خونه من. اول میخواستیم بهت بگیم بلیطو بندازی واسه یه هفته دیگه. منتها مادرم گفت شاید ناراحت بشید. حالا هم اگر سوالات تموم شده بیا بریم که من ماشینو با در باز ول کردم تو خیابون. تشریف بیار باقی سوالاتت رو تو ماشین بپرس. هنوز بهش شک داشتم. مثل همین گفتم گوشی تو بده میخوام به مادرم زنگ بزنم. اول باهاش حرف میزنم بعد میام. گوشیشو از جیبش در آورد و به سمتم گرفت و چیزی زیر لب گفت که نفهمیدم. سری شماره ایران هانیه رو زدم. طولی نکشید که هانیه جواب داد. کمی از حسام فاصله گرفتم و تون جواب احوالپرسی هانیه رو دادم و ماجرای خونه و نیومدن خواهرش رو واسش تعریف کردم. هانیه خیالم رو راحت کرد و گفت اتفاقا صدیقه به هم زنگ زد مادر. کلی هم معذرت خواهی کرد. گویا خونه‌شون 2-3 روز دیگه آماده میشه. گفت آسانسور خراب بوده نتونسته بیاد و حسام رو فرستاده. نفس راحتی کشیدم و به بهونه هزینه بالای تماس سری تلفن رو قطع کردم. با شرمندگی به سمت حسام برگشتم. روی نگاه کردم به صورتش رو نداشتم. زیر لب ازش عذرخواهی کردم و گوشی رو به سمتش گرفتم. سری به نشونه ی افسوس تکون داد و با یه حالت تمسخر گفت استعلام ما رو گرفتی خانوم. حالا تشریف میارید سوار شید. من خستم. از صبح زود سر کار بودم. تازه اومده بودم و میخواستم برم استراحت کنم که مادرم گفت بیام دنبال خواهرزاده شیرین عقلش. با ناراحتی پشت سرش به سمت ماشین رفتم. واقعا رفتارم درست نبود. هرچی بارم میکرد حقم بود. در ماشین رو بستم و خیره شدم به خیابون. تا رسیدم به مقصد حسام دیگه لام تا کام حرفی نزد. اما مشخص بود حسابی از دستم کفریه. خدا رو شکر آسانسورشون تا اومده بود دنبال منو برگردین درست شده بود. خونه‌شون توی ساختمون بزرگ 7 طبقه بود که هر طبقه 10 واحد داشت. ساختمون نوساز بود و بیشتر واحدها خالی. با راهنمایی حسام به سمت یکی از واحدها رفتم. اول در زد و بعد کلید انداخت. هنوز در رو باز نکرده بود که کسی دستگیره رو چرخوند و در باز شد. زنی قد بلند با لبخندی مادرانه روبروم وایساده بود. منو که دید زد زیر گریه و محکم بغلم کرد. ای خدا، انگار هانیه روبروم ایستاده. حسام که معلوم بود کلاً آدم کم طاقتیه، کلافه ساکم رو توی ورودی خونه گذاشت و گفت مادر جان، ساختمون رو سرتون گذاشتید. بیای تو باقی مراسم استقبالتون رو داخل انجام بدید. خاله صدیقه راهنماییم کرد تا وارد خونه بشم. از یه راهروی بلند رد شدیم و وارد سالن تقریبا بزرگی شدیم که سمت چپش آشپزخونه جمع و جوری بود و بعد از اون راهروی بلند دیگه ای بود که 2 اتاق و یه سرویس بهداشتی توش قرار داشت. توی یکی از اتاقا هم سرویس بهداشتی بود و مشخص بود اتاق خود حسامه. خاله اشاره‌ای به حسام کرد و گفت بدو حسام، بدو وسایل دخترمو بذار تو اتاق بزرگه. حسام خیلی رک با نارضایتی کامل گفت چشم مادر جان. یه چادر داشتیم باهاش میرفتیم پیکنیک قدیما. خاله با تعجب گفت خب چادر میخوای چی کار مادر؟ حسام پوزخندی زد و همونطور که چمدونای سنگین منو میبرد تو اتاق گفت میخوام بردارم برم تو حیاط چادر بزنم. نه که دارید از اتاقم بیرونم میکنید. از خجالت سرمو پایین انداختم.
حس بدی گرفتم از حرفش. واسه همین با صدای آرومی گفتم ببخشید، من تو سالن میخوابم. نمیخوام مزاحم کسی بشم. خاله صدیقه اخ میکرد. ساکت شو حسام، خجالت نمیکشی؟ 2 روز اومدیم مهمونت شدیم، هی غر بزن. خدا رو شکر که محتاجت نیستیم. بعدم رو کرده منو ادامه داد. عزیزم، زیاد به حرفای حسام اهمیت نده. حسام صبح زود میره، شب دیر وقت میاد. یه جای خواب میخواد که کاناپه سالن واسش کافیه. بعدم در اتاقو باز کرد و منو فرستاد داخل. یه اتاق بزرگ مربع شکل بود که پنجره کوچیکی گوشه اتاق بود و یه سرویس بهداشتی و حمامم گوشه چپ اتاق. تخت 2 نفره بزرگی سمت راست اتاق بود و 2 تا عسلی 2 طرفش. چند تا قاب عکس از حسام با نیم تنه لخت و لباسهای خاص به دیوار آویزون بود. حسام با حرص تابلوها رو از روی دیوار برداشت و گفت لااقل اینا رو برمی داشتید مادر. خاله صدیقه اشاره‌ای به هم کرد و گفت به دل نگیر عزیزم. حسام خسته که میشه کم طاقت میشه. یالا پسر، یالا برو بگیر تو اتاق ما بخواب. یکم استراحت کنی خلقت میاد سر جاش. شامم قراره آقات از بیرون بگیره بیاره. حسام باشه‌ای گفت و بی‌حوصله از اتاق بیرون زد. با رفتن شرمنده گفتم کاش اتاقشونو به من نمیدادید خاله. سخت نگیر جونم. همش 2 روز دیگه اینجاییم. وسایلت رو هم باز نکن. فردا خونه حاضر میشه، چند نفر بیان تمیزکاری نهایی رو بکنن، میتونیم پس فردا برگردیم. دیگه ببخش. هانیه که گفت واسه این تاریخ بلیط داری، خیلی سعی کردم کارا رو جلو بندازم، ولی دیگه بیشتر از این نتونستم. ازش تشکر کردم و چمدون سوغاتی‌ها رو باز کردم. هانیه از انواع و اقسام آجی تا سبزی خشک و چند دست لباس برای حسام و پدرش، چند تا عبای قشنگ و کار شده واسه خاله و دخترش که همونجا زندگی میکرد و کلی چیز میز دیگه گذاشته بود. خاله با ذوق سوغاتی‌ها رو برداشت و گفت چقدر دلم واسه آبجیم تنگ شده. این سالها خیلی دلم میخواست ببینمش. منتها همیشه درگیر مشکلات خودش بوده و نمیتونسته بیاد. با کنجکاوی گفتم شما چرا نمیایید ایران؟ هانیه میگفت از وقتی رفتید دیگه بر نگشتید. خب همسر من زمان جنگ از جبهه فرار کرده بود. همون ماهای اول وقتی رفته بود جنگ و صحنه‌های وحشتناک اونجا رو دیده بود، نتونسته بود دووم بیاره. دست منو گرفت و از راه زمینی از ایران خارج شدیم. واسه همین الان میترسه با برگشتنش واسش مشکلی پیش بیاد. کارت پایان خدمتم نداره. منم از ترس اینکه برگشت ما براش مشکلی ایجاد کنه ترجیح میدم همینجا بمونیم. چون به هر حال ما قانونی از کشور خارج نشدیم که بتونیم به راحتی برگردیم دخترم. البته من خودم حدوداً 10-12 سال پیش یه بار دلو به دریا زدم و اومدم ایران واسه پیدا کردن خواهرم، اما خب اون بارو ریسک کردم. دیگه بعد از اون ترسیدم. گفتم یه وقت خدای نکرده باز میام و تو هچل میافتیم. حالا به هانیه سپردم تو اولین فرصت به محض اینکه آقا سلمان حالش بهتر بشه بیاد بهمون سر بزنه. تو هم کم استراحت کن دخترم. 1-2 ساعت دیگه آقای حسام میام واسه شام صدات میکنه. خاله که بیرون رفت سرکی تو اتاق کشیدم. میز کوچیکی گوشه ی اتاق بود که روش انواع و اقسام عطرا بود. چند تا عکس از حسام به آینه اتاق چسبیده بود. زیر لب خودشیفته این نثارش کردم و روی فرش کرم قرمز اتاق دراز کشیدم. روم نمیشد روی اون تخت بخوابم. چون اونقدر حسام ناراضی به نظر می اومد که به نظرم کار درستی نبود. در کل ترجیح میدادم روی زمین خوش بخوابم، اما منت کسی که اصلا رضایتی نداشت از موندنم توی اتاقش رو سرم باشه. 1 ساعتی دست به دست چرخیدم که در اتاق زده شد. سری نشستم و روی سرم انداختم و بله‌ای گفتم. صدایی گرفته ی حسام به گوشم رسید. اجازه هست؟ بله‌ای گفتم و تا خواستم از جا بلند شم در اتاق باز شد. با تعجب به منی که روی زمین نشسته بودم و متکایی که کنار دستم بود نگاهی انداخت و گفت رو زمین خوابیده بودی؟ گفتم بله، اینطوری راحت‌ترم. ابروی بالا انداخت و دستی به موهای بلندش کشید. به قول مادرم تو خستگی زیاد حرفای منو جدی نگیر. من وقتی خسته میشم کم طاقت میشم و انگار کارایی مغزمو از دست میدم. ببخشید اگر تندی کردم یا حرفی زدم که ناراحت شدی. میگم مادرم ملحفه تخت رو عوض کنه. امشب با خیال راحت همونجا بخواب. راستش من زیاد آدم اجتماعی نیستم. ترجیحم روابط با دوستا و همسن و سالای خودمه. واسه همینم خیلی وقتی که خونه سوا گرفتم تا کمی از مهمون بازیای مادرم دور باشم. یکمم رو محیط امنی که دارم حساسم. سخت قبول میکنم غریبه‌ای وارد این محیط بشه. رفتار تو مسیر هم کمی منو سر لج انداخت. الان اما یکم حالم اومده سر جاش. اومدم بابت همه چیز ازت عذرخواهی کنم. سری تکون دادم و واسه اینکه موضوع کشدار نشه گفتم
چیز مهمی نبود. منم ناراحت نشدم. شما هم ببخشید. بعدم با تعارفش به سمت سالن رفتم. پدرش همسر خاله صدیقه قد بلند و درشت اندام بود. چهره حسام بیشتر شبیه پدرش بود. این پدرش هم کم حرف بود و زیاد تو بحثا شرکت نمی‌کرد. عوضش خاله صدیقه تنه جای همه حرف میزد. از بچگی و بازیاش با هانی و خواهر خدا بیامرزشون میگفت. از برادری که سالهاست ازش بیخبره. از دختراش که بعد از ازدواج سالی یه بارم بهشون سر نمیزنن. از دوست و همسایه های غیر ایرانی که هر هفته دوره داشتن با هم. اونقدر حرف زد و تعریف کرد که واقعا سرسام گرفته بودم. خسته ی راه بودم و خوابیدن روی زمین خشک باعث شده بود کل بدنم درد کنه. حسام انگار متوجه بی‌حوصلگیم شد که رو کرده مادرش رو گفت: مادر جان، دختر خاله قراره چند ماهی اینجا بمونه. بخوای اینجوری پیش بری روزای دیگه حرف کم میاری یا؟ خاله صدیقه که انگار تازه متوجه خستگی من شده بود با اصرار منو راهی اتاق حسام کرد و بعد از عوض کردن ملحفه و روبالشیا و دادن پتوی نو مجبورم کرد روی تخت بخوابم. از فردای اون روز من کمتر حسام و پدرش رو میدیدم. معمولا صبح زود میرفتن سر کار و آخر شب برمیگشتن. خاله اما خودش ماشین داشت و هر جا دلش میخواست میرفت. تو 3 روزی که خونه ی حسام بودیم چندین بار رفته بودیم بازار. با اینکه هانیه موقع اومدن کلی دینار بهم داده بود، اما خاله اجازه نمیداد پولای خودمو خرج کنم. کافی بود به لباس یا وسیله نگاهی طولانی بندازم. با اصرار همونو واسم میخرید و اگه میخواستم خودم حساب کنم از دستم ناراحت میشد. بعد از 3 روزم به خونه ویلایی خودش رو نقل مکان کردیم. حسام با وجود تعارفایی که میکرد مشخص بود حسابی از رفتن ما خوشحاله. خونه خاله یه خونه بزرگ بود که حیاط قشنگ و سرسبزی داشت. بیشتر درخت‌ها شکل تزئینی داشتن. یه استخر کوچیکم وسط حیاط بود و تاب سفید رنگ دیگه‌ای هم سمت دیگه ی حیاط. خونه دوبلکس بود. طبقه اولش سالن و 2 تا خواب بزرگ و آشپزخونه خیلی بزرگی داشت و طبقه دوم یه سالن مربعی کوچیک و 4 تا اتاق خواب بزرگ. میگفت قبل از ازدواج دخترها تمام اتاقا پر بود. اما الان خونه همیشه سوت و کوره. 2 تا خدمه فیلیپینی با مزه هم داشت که این فرفره کارای خونه رو میکردن. خاله فقط مسئول غذا درست کردن بود. جز اون هیچ کار دیگه ای نمیکرد. بیشتر وقتش رو تو بازار و مهمونی و دور همی میگذرون. با وجود 5 زایمان و داشتن 4 تا بچه هم هیکل خوبی داشت و اونقدر به پوستش رسیدگی میکرد که اصلا بهش نمیومد از هانی 10 سال بزرگتر باشه. کلا سطح رفاه مردم اون کشور خیلی بالاتر از سطح رفاه ما بود. زندگی تو اون کشورها بودن کنار خاله خالی از لطف و هیجان نبود. خاله دوستای زیادی داشت که بیشترشون اهل کشورهای عربی دیگه بودن که اونجا ساکن شده بودن. با اینکه زبونشون رو نمیفهمیدم، اما از بودن تو جمعشون حس خوبی داشتم. انگار اونجا دغدغه هاشون با ما فرق داشت. خیلی سرخوش بودن و انگار تو حال زندگی میکردن و نه انگار گذشته ها اذیتشون میکرد، نه دغدغه آینده رو داشتن. تو این مدت با هانیه هم در تماس بودم. میدونستم سلمان وضعیت خوبی نداره. دوباره بیمارستان بستری شده بود و از ایمان شنیده بودم تو حالت اغما به سر میبره. دلم میخواست برگردم و تو این شرایط کنار مادرم باشم. اما اون اصرار داشت همونجا بمونم. میگفت رضایت دادیم ابوذر و رقیه از زندون آزاد شدن و هر از گاهی میان در خونه و سر و صدا را میندازن. میگفت میترسم بیای و باز بخوام بلایی سرت بیارن. میگفت رقیه دوباره تو چشمام نگاه کرده و گفته داغ عزیز به دلم گذاشتید، داغ عزیزتون رو به دلتون میذارم. یادم 1 ماه از اومدنم به کویت میگذشت. تو اون مدت فقط 1 بار حسامو دیده بودم. اونم زمانی بود که به اصرار مادرش سری به خونه پدری زده بود. خاله به شدت ازش دلگیر بود. میگفت میترسم تنها پسرم زن از غریبه بگیره و ازمون دورتر بشه. گاهی مستقیم و غیر مستقیم اشاره میکرد که دلش میخواد من عروسش بشم. من اما از حرفش خندم میگرفت. حسام چشم دیدن منو نداشت. درسته با احترام با هم برخورد میکرد، اما مشخص بود هیچ میلی حتی به هم صحبتی با من نداره. چه رسد بخواد با هم ازدواج کنه. یادم اون روز از صبحش حالم بد بود. رفته بودیم دریا و سرمایه سختی خورده بودم و مدام تب و لرز داشتم. شوهر خاله هم کویت نبود و خاله مدام جوشونده به خوردم میداد تا بلکه کمی تبم پایین بیاد. اما هیچ جوره درجه بدنم پایین نمی اومد. ساعت نزدیک 10 شب بود که خاله با حسام تماس گرفت. تو خواب و بیداری متوجه شده بودم که داره با حسام بحث میکنه. بلند شو بیا اینجا. تو خجالت نمیکشی آقات نیست؟ 2 تا زن تنها رو تو این خونه ول کردی رفتی چسبیدی به دوست دخترت؟ حسام، بار آخره بهت میگم.
فکر این دختره رو از سرت بیرون کن. مگه از روی جسم بیجون من رد بشی که بتونی زن آمریکایی بگیری؟ فهمیدی؟ حالا هم زود بیا خونه. هما حالش خیلی بده. منم دست و پامو گم کردم. این دختر دست من امانته. اگر تار مویی از سرش کم بشه، من جواب خواهرمو چی بدم؟ چند دقیقه‌ای با حسام بحث کرد و بعد با حرص تلفنو کوبید سر جاش. فکر می‌کرد من خوابم برده، اما اونقدر بدن درد داشتم که خواب به چشمم نمی‌اومد. خاله اومد بالای سرم و با نگرانی گفت: پاشو هما جان، پاشو حاضر شو، حسام بیاد ببرتمون دکتر. با بی‌حالی از جا بلند شدم و لباسمو پوشیدم. رنگ به صورت نداشتم. اونقدر دمای بدنم بالا بود که صورتم قرمز شده بود. با کمک خاله از خونه بیرون زدیم. آپارتمان حسام زیاد ازمون دور نبود. چند دقیقه نگذشته بود که رسید دم در و از ماشین پیاده شد. با اخمایی در هم به سمتمون اومد و در ماشین رو باز کرد. خیلی حس بدی داشتم. دوست نداشتم سربار کسی باشم و حسام با رفتارش دقیقاً به هم نشون میداد که چقدر مزاحم و سربارم. سوار ماشین شدم و خاله هم سوار شد و رفتیم درمونگاه. بعد از ویزیت و گرفتن دارو و تجویز 5 تا آمپول و زدن یکیش کمی حالم بهتر شد. اما دکتر تاکید کرد حتما 4 روز دیگه برای زدن 4 آمپول دیگه برم. یعنی روزی یکی. خاله تو ماشین کلی با حسام بحث کرد که تا 4 روز آینده هر روز باید بیاد منو واسه آمپول زدن ببره. حسامم برخلاف میلش قبول کرد. روز اول و دوم همه چیز خوب بود. بی حرف میرفتیم و برمیگشتیم. هرچند حسام حسابی برزخی بود و مدام زیر لب غر میزد، اما من چیزی نمیگفتم تا مشکلی پیش نیاد. روز سوم که حالم کمی بهتر شده بود، حسام نیم ساعتی دیر کرد. هرچی به خاله میگفتم خودمون بریم، میگفت نه. حسام باید بدونه در نبود آقاش یه سری مسئولیت‌ها داره و نمیتونه از زیر شونه خالی کنه. آخرش هم اونقدر بهش زنگ زد که بعد از نیم ساعت تأخیر صدای بوقش به گوشم رسید. از خاله خداحافظی کردم و به سمت در خروجی رفتم. در رو که باز کردم اما متوجه دختر جوان و بلندی شدم که کنار حسام نشسته بود. دختر لاغرندام با اخمایی در هم جلو نشسته بود. به شدت معذب بودم. قدمی به عقب برداشتم تا برم تو ساختمون که حسام در ماشین رو باز کرد و همونطور که نیمه از ماشین خارج شده بود گفت: کجا میری؟ میخوای باز خالتو بندازی به جون من بدبخت؟ بیا سوار شو بریم زودتر. منم برم به بدبختیام برسم. با خجالت و شرم سوار ماشین شدم. زیر لب مدام خودم رو سرزنش می‌کردم که چرا با خاله مخالفت نکردم و راضی شدم با پسر از خود راضیش برم. حسام فوق‌العاده بی اخلاق بود. تازه راه افتاده بودیم که دختر جوان شروع کرد به انگلیسی حرف زدن. هیچی از حرفاش نمی‌فهمیدم، اما مشخص بود حسابی عصبانیه. حسامم صداشو برده بود بالا و مدام با هم جر و بحث می‌کردن. اضطراب کل وجودمو گرفته بود. حس آدم اضافه و مزاحمو داشتم. حسی که مدت‌ها ازش فاصله گرفته بودم. سر 4 نزدیک درمانگاه که رسیدیم با صدای آروم به حسام گفتم اگه میشه من پیاده بشم، خودم برم. راه خونه رو هم بلدم. نگاه تندی به هم انداخت و با عصبانیت گفت: ساکت شو هما، وگرنه حرصمو سر تو خالی میکنم. یه هفته است من الاف تو هم. به هم برخورد. توقع این همه رک بودن رو نداشتم. هرچند تو اون مدت متوجه رکگویی حسام شده بودم، اما دیگه نه تا این حد. نمیدونستم این مرد چرا انقدر سر جنگ داشت با من. واسه همین با بغض گفتم: نگهدار، میخوام پیاده بشم. هنوز حرف از دهنم در نرفته بود که حسام زد روی ترمز و نگه داشت. خودشو کش داد به سمت عقب و در ماشین رو باز کرد و صداشو بالا برد: یالا برو شرتو از سر من کم کن. این پنبه رو هم جفتتون از تو گوشتون در بیارید که من دوست دخترمو بذارم کنار و بیام تو رو بگیرم. فهمیدی؟ اینو به مادر و خالتم بگو. دیگه نمیتونستم حتی یه لحظه هم اونجا بمونم. احساس حقارت داشتم. کی اصلا به اون گفته بود قرار من زن اون بشم؟ کی گفته بود من از اون خوشم میاد؟ چنگی به کیف دستیم زدم و با سرعت از ماشین بیرون زدم. نمیدونستم دارم کجا میرم. فقط میخواستم برم و از اون آدم خودخواه و مغرور دور بشم. یه عمر کل خانواده پدری به چشم یه آدم اضافه به هم نگاه کرده بودن. یه عمر حس اضافه بودن و سربار بودن داشتم. تازه داشتم این حس مزخرف رو از خودم دور میکردم. تازه فهمیده بودم که منم کسایی رو دارم که دوستم دارن. آدمایی که به هم اهمیت میدن. اما حسام با رفتارش گند زده بود به همه چیز و من دوباره اون همای 17 ساله شده بودم. همون همایی که برای فرار از خونه مادر بزرگش تن به ازدواجی داد که از اولم یه حسی بهش میگفت اشتباهه. همونی که یه عمر تحقیر شد، اما خودشو نباخت و تونست از برزخ خودشو نجات بده. راه میرفتم و گریه میکردم. نفهمیدم چقدر راه رفتم.
به خودم که اومدم تو خیابونی بودم که تا اون روز ندیده بودم. واسه لحظه‌ای وحشت کل وجودم رو گرفت. من نه شماره‌ای از کسی داشتم، نه موبایلی داشتم و نه اصلا زبون مردم اون کشور رو بلد بودم. از روز اول قرار بود خاله خطی بهم بده تا بتونم با مادرم در تماس باشم. اما هر بار فراموشش میشد و منم چون از تلفن خودش به هانیه زنگ میزدم زیاد اصرار نمیکردم. گیج و منگ نگاهی به اطراف انداختم. سرمای خشک بهمن ماه حالم رو بدتر کرده بود. توی مسیر پیاده رو بودم که تا چشم کار میکرد خیابون بود و هیچ خونه و مغازه‌ای اون اطراف نبود. کمی فکر کردم تا به یاد بیارم از چه مسیری به اینجا رسیدم. اما اونقدر گریه کرده بودم و تو فکر و خیالاتم غرق بودم که هیچی یادم نبود. به اجبار به سمت نیمکتی رفتم تا بشینم و کمی خستگی در کنم. با خودم گفتم نیم ساعتی استراحت میکنم و بعدش میرم توی یکی از کوچه ها. بالاخره یه جا میتونم یه نفر رو پیدا کنم و از تلفنش استفاده کنم و به هانیه خبر بدم. چون تنها شماره‌ای که حفظم بود شماره خونه مادرم بود. تازه نفسم داشت سر جاش میومد که حس کردم ماشینی پشت سرم توقف کرد. به عقب که برگشتم دیدم جوونی پشت فرمون ماشین بزرگی نشسته. با دیدن من شیشه رو پایین داد و لبخندی زد و چیزی به عربی گفت. بی‌حوصله قلولند کنان گفتم خدا رو شکر زبونتو نمیفهمم مردک. اینو که گفتم یه دفعه مرد جوون با لهجه خیلی بدی به ایرانی گفت ایرانی تو؟ او منم مادرم ایرانیه. بعدم ماشینشو پارک کرد و ازش پیاده شد و با سرخوشی به هم نزدیک شد. دست دراز کرد سمتم و با غرور گفت اسمم ابراهیمه. نگاه بعدی بهش انداختم و گفتم برو رد کارت، من حوصله مزاحم ندارم. نشست کنارم و دستشو از پشت گذاشت روی تکیهگاه نیمکت و صمیمانه گفت سخت نگیر دختر جون، بیا بریم با من، بهت خوش میگذره. نگاهی به اطراف انداختم. تو اون باد و سرما کمتر کسی به سرش میزد پیاده روی کنه و فقط هر از گاهی ماشینی با سرعت از کنارمون رد میشد. کیفمو برداشتم و خواستم مسیری که اومده بودم و برگردم که مرد جوون از پشت بازومو گرفت و منو به سمت خودش کشون. وحشت‌زده تقلا کردم از دستش خلاص بشم، اما قدرتش خیلی بیشتر از من بود. یه لباس عربی بلند کرم رنگم تنش بود و هیکل درشتی داشت. البته که اونجا اکثر مردا درشت هیکل بودن. منو به خودش چسبوند و با صدای خفه‌ای زیر گوشم گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.